درود عزیزان، من دیبا نوروزنژاد هستم. به کانال سکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به سریال شربت زغال‌رخته قسمت 99 ترکیه هستش. لطفاً برای مطلع شدن از ویدیوهای جدید کانال رو سابسکرایب و حتما زنگوله رو روشن کنین. وقتی عبدالله و ایشیل میان خونه و عبدالله خان میگه ما ازدواج کردیم، نور سما و فاتح به سمتشون حمله میکنن که غم ما هنوز خیلی تازه است. دیوونه شدین؟ فاتح میگه پدری مثل تو نباشه بهتره. نیلای میگه مصطفی به خاطر تو دوباره برمیگرده به بیمارستان. نور سما داد بیداد میکنه که تو همین الان از این خونه میری. عبدالله خان میگه هیچکی هیچ جا نمیره. هر چی که مال منه مال زنم هم هست. هر کی که نمیپسنده در اونجاست. عمر میگه داداش حرف دهنتو میفهمی داری چی میگی؟ نور سما میره بالا و آسودم خداحافظی میکنه و سلماز خانوم میگه آذرخش منو ببر. هر زنی که تو زندگی این مرد بوده رفته زیر خاک. نیلای به عمر التماس میکنه که تو رو خدا نرو، اگر بری قیامت به پا میشه. ایشیل میگه آذرخش حداقل شما اینطوری نکنین. عبدالله خان میگه همه برن خونه‌شون، علم شنگه دیگه این نمیخوام. متاسفم که شاهد این قضایا بودین. آذرخش میگه چه توقعی داشتین آقا عبدالله؟ بچه‌هاتون به صف بشن و بهتون تبریک بگن؟ شرمنده ایشیل جون، اما امیدوارم پشیمون نشی. بعد از اینکه همه میرن ایشیل ابراز تأسف میکنه و عبدالله خان میگه ناراحت نباش، این واکنشایی که نشون دادن به من مربوطه، میگذره. عمر فاتح رو آروم میکنه و میگه الان وقتش نیست، من فردا با داداشم صحبت میکنم. نور سما داره وسایلش رو جمع میکنه و میگه نمیتونم آروم باشم، نمیتونم تو خونه ای که اون زن میمونه بمونم. فاتح و دعا دوباره میان پایین و فاتح میگه برای این قضیه توضیحی داری بابا؟ عبدالله خان میگه چه توضیحی میخوای؟ چرا اینقدر تعجب میکنین از این قضیه؟ فاتح میگه امروز تو خونه ما مراسم بود. خواهرم انقدر زحمت کشید تا آخر شب اینو ببینه. ایشیل میگه فاتح جون منم نمیخواستم تو عمل انجام شده قرارتون بدم. خواستم باباتون اول باهاتون حرف بزنه. فاتح میگه تو خفه شو. من دارم با بابام حرف میزنم. عبدالله خان میگه منو ببین. با احترام با ایشیل حرف میزنین. اون زن منه. ایشیل میگه عزیزم لطفاً به خاطر من میونت با بچه‌هات خراب نکن. فاتح میخنده و میگه عجب زن با ملاحظه‌ای بودی و ما نمیدونستیم. وقتی داداشم خوب بشه و بیاد و این منظره رو ببینه به نظرت چی میشه؟ عبدالله خان میگه من با دکترش صحبت میکنم، به همه چیزم فکر میکنم، تو نگران نباش. دو فاتح رو میبره بالا. عبدالله خان از ایشیل عذرخواهی میکنه و ایشیل میگه من برم به نورسما سر بزنم که این کدورتا زودتر از بین بره. میره اتاق نورسما و بهش میگه خیلی وقتی که من و پدرت با هم هستیم و از هم جدا نمیشیم. تو هم این کارا رو با بابات نکن. ببین اونم خیلی ناراحته. نورسما میگه تو داری تو خونه خودم منو نصیحت میکنی؟ ببین من شبیه بابام نیستم که بخوای مخمو بزنی. ایشیل میگه باشه عزیزم، اگر اینجا راحت نیستی برو. ولی وقتی که خواستی بیای دیدنمون اول زنگ میزنی ببینی من مساعد هستم یا نه. من بهت میگم میتونی بیای یا نه. وقتی ایشیل میاد پیش عبدالله خان خودشو میزنه به ناراحتی و عبدالله خان میگه عزیزم بهت گفتم که نرو. ایشیل میگه چه میدونم، گفتم شاید فایده ای داشته باشه. رفتم داشت وسایلش رو جمع میکرد، التماس کردم، گفتم بابات رو ناراحت نکن، بهم حمله کرد. عبدالله خان میگه اون حالش دست خودش نیست. ایشیل میگه اشکال نداره، فقط به تو حرفی نزنن، من همه چیزو به جون میخرم. نورسما با این حرف ایشیل پشیمون میشه از رفتن و تمام وسایلش رو دوباره از ساکش بیرون میاره. نیلای زنگ میزنه به مادرش و همه جریان رو تعریف میکنه و سوتاپ هم بهش میگه تا مصطفی برنگشته خونه پا روی دم هیچکی نذار. عبدالله خان به ایشیل میگه میدونم که وسایل اینجا طبق سلیقت نیست. هر جوری که دوست داری تغییر بده و هر کاری که دوست داری بکن. صبح که عبدالله خان و ایشیل میان سر میز، ایشیل به نورسما میگه من فکر کردم دیشب رفتین، مرسی که موندین. نورسما میگه به این نتیجه رسیدیم که اونی که باید بره من نیستم. نیلای میپرسه بابا جون کی میریم دنبال مصطفی؟ عبدالله خان میگه من میرم بیمارستان و با دکترش حرف میزنم. اگر حالش خوب باشه کارهای ترخیصش رو انجام میدیم. نمیخواد تو بیای لشکر کشی کنیم. فاتح میگه رفتی بیمارستان میخوای بهش چی بگی؟ بگی که ازدواج کردی؟ نیلای میگه اگر چیزی بشه چی؟ عبدالله خان میگه با دکترش صحبت میکنم، چیزی نمیشه. نورسما میگه دیگه چی میخواد بشه؟ عبدالله خان با عصبانیت نورسما رو نگاه میکنه و
ایشیل بهش میگه چیزی نگفت عزیزم، درست میگی نورسما جون. آذرخش و عمر و سلماز خانم سر میز صبحونه هستن و سلماز خانم میگه ایشیلم احمقه. حالا خانم اون خونه بشه چی میشه؟ رنگ آرامش رو نمیبینه که. بیریل میاد پیششون و از برنامه‌های صحبت میکنه و میگه چرا برنامه‌های منو نگاه نمی‌کنین؟ برنامه‌ای که دیروز ضبط کردم امروز پخش میشه. فردا هم به عنوان سخنران دعوتم به یه دانشگاه. از وقتی که تو برنامه آذرخش شرکت کردم دنیام عوض شده. 1 ماه گذشته هر روز یه جا دعوتم. عمر و آذرخش بهش تبریک میگن و بیریل میگه فردا که میخوام برم دانشگاه آذرخش تو هم بیا با من بریم. من دیگه برم خونه چند تا ویدیوی کاری دیگم ضبط کنم. بعد از رفتنش عمر و آذرخش شک میکنن که آیا درمانش رو ادامه میده یا نه که این همه حالش خوبه. سلماز خانم میگه خب به خاطر این برنامه‌ها روحیش بهتر شده. آسوده داره پیامای مردمی که زیر ویدیوی بیریل نوشتن رو میخونه. یه نفر نوشته سالها پیش من همسایه‌اش بودم. گفت ناراحتی قلبی داره. براش پول جمع کردیم. هر چقدر میتونستیم کمکش کردیم. اما بعد فاش شد که همه چیز دروغ بوده. آسوده زنگ میزنه به آذرخش و جریان رو تعریف میکنه و میگه من فکر میکنم که خودت باید شخصاً این موضوع رو پیگیری کنی. ایشیل مبلمان وسایل قدیمی پنبه رو داره از خونه خارج میکنه و وسایل جدید رو جایگزین میکنه. دعا میاد پایین و به دعا میگه 1 ماه پیش اینا رو سفارش داده بودم. معلوم بود که ازدواج میکنیم دیگه. دعا لطفاً با من بد نشو. من کار بدی نکردم. دعا میره بالا و قضیه رو با مری در میون میذاره. نیلای هم به جمعشون میپیونده و میگه میدونم داشتین غیبت میکردین. جانی به نظرم توی این خونه دارن از نو کارتا رو پخش میکنن. ما باید بدونیم که طرف کی باشیم. دعا میگه من بی‌طرفی رو انتخاب میکنم. نورسما میاد داخل و میگه چرا همتون اینجا جمع شدین؟ چی کار میکنین؟ بیاین با من بریم پایین که من تنها نباشم. مری بچه‌ها رو از دعا و نیلای میگیره و میگه اینها رو نبرین. نورسما وقتی میاد پایین از دیدن جابجایی وسایل عصبانی میشه و به ایشیل میگه تو کی هستی؟ از کی اجازه گرفتی؟ به چه حقی داری این کارو میکنی؟ ایشیل میگه پدرتون اجازه داده. هر چیزی که اون میگه من انجام میدم. نورسما میگه دیوونه شدی؟ من کلی با این وسایل خاطره دارم. ایشیل میگه خب وقتی رفتی خونه خودت همشو با خودت ببر. نورسما میخواد با ایشیل درگیر بشه که دعا و نیلای میکشنش عقب. ایشیل میگه ببین نورسما جون، من واسه خاطره های مادرت احترام قائلم. لطفاً اشتباه برداشت نکن. اما یه تنوعی میشه دیگه، باور کن. نورسما میگه تو مار 7 خطی، شیطانی. درسته که بابام رو روی انگشت کوچیکت میچرخونی اما زیادی ذوق زده نشو. نورسما میره توی حیاط و به ذوالفقار میگه این دیوونه داره وسایلای مامانم رو میفرسته بره. لطفاً همه رو بذار توی انباری، جاش خوب باشه. همه چی که تموم شد توی خونه خودم استفاده میکنم. ایشیل زنگ میزنه به عبدالله خان و همه جریان رو تعریف میکنه و اونم از اون ور بهش دلگرمی میده که تو کار خودتو انجام بده. سوتاپ هم میاد که به نیلای سر بزنه. عبدالله خان میره بیمارستان و همه جریان رو با دکتر در میون میذاره. دکتر میگه مصطفی که نمیتونه همیشه آروم بمونه. ممکنه بعضی وقتا دچار ناملایمات بشه. اگر دیدین ناآرومی میکنه به ما خبر بدین. امروز هم براش قضیه ازدواجتون رو تعریف کنین و بزنین یه روز دیگه اینجا بمونه ما بررسیش کنیم. اگر فردا حالش خوب بود ترخیصش میکنیم. عبدالله خان میره تو اتاق مصطفی و به پرستارش میگه فعلا خداحافظی نکنین چون که امروز میمونه. مصطفی میگه بابا اومدی از من عذرخواهی کنی؟ عبدالله خان میگه البته که به خاطر همه اتفاقاتی که افتاده عذر میخوام. نمیخواستم کسی ناراحت بشه. مصطفی دائم از مادری صحبت میکنه و به پدرش میگه تو هم شوهر داغونی بودی. عبدالله خان کم کم جریان ازدواجش با ایشیل رو تعریف میکنه و مصطفی شروع میکنه به خندیدن و بعدم میگه تبریک میگم. پس به خاطر همین باید یه روز دیگه اینجا بمونم تا قضیه رو هضم کنم. من میخوابم بابا تو برو. عبدالله خان به ایشیل زنگ میزنه و قضیه این که مصطفی یه روز دیگه میمونه توی بیمارستان رو تعریف میکنه. نیلای وقتی متوجه میشه میگه تنها چیزی که به صلاح ما بود نیومدن تو به این خونه بود. به خاطر تو پسرم یه شب دیگه بی پدر میخوابه. بعد از اینکه ایشیل میره بالا نورسما ناراحتی میکنه و دعا بهش میگه اگر بخوای اینطوری کنی چجوری میخوایم توی خونه زندگی کنیم. نورسما میگه خب شما عادت میکنی چون دوست شماست ولی من نمیتونم.
وسایل مادر شما که نیست، مبل 40 سالش رو بیرون ننداختن که. سوتاب میگه بچه‌ها عقلتون رو به کار بندازین. اون دختر میاد اینجا آتیش بپا کنه و خودش میره اون بالا. نورسما میگه کسی منو نصیحت نکنه. همه باید بدونن که کجا وایسادن. کسی که کنار اون زن باشه با من طرفه. همین. فراز و مادرش یکم با هم گپ میزنن و فراز میگه اگر من یه بچه داشته باشم تمام دنیا رو به پاش میریزم. فقط کاشکی که نورسما هم بخواد. آسوده میگه فراز من خیلی با این ازدواج مخالفت کردم. ولی کاریه که شده. بعدم فهمیدم که تو نورسما رو خیلی دوست داری. منم دوست دارم که یه مادر بزرگ جوون و زیبا باشم. ولی مراقب باش افسار زنت رو به دست بگیر. دفنه به ایشیل زنگ میزنه و احوالش رو میپرسه. ایشیل هم تمام اتفاقاتی که تو اون خونه افتاده رو تعریف میکنه. آذرخش میشینه پیاما رو میخونه و دوباره از صحبت‌های چند روز پیش سویلای میپرسه. تو یکی از پیاما نوشته شده اگر سابقه سرطان داره پس اسم دکترش رو بگه. توضیح بده که کجا داره درمان میشه. فاتح بعد از ورزش میاد میشینه با دفنه و دوستش شروع میکنن به گپ زدن. دفنه میگه پدرتون رو ول کنین، بذارین زندگی خودش رو بکنه. بیاین از این زاویه نگاه کنین. اگر پیر بشه و نتونه کسی ازش مراقبت بکنه یه نفر هست که کنارش باشه. مگه چی شده که حالا نمیتونین یه مرد مسن رو با هم دیگه شریک بشین؟ اگرم کارش اشتباهه بذارین خودش بفهمه. دوست دفنه به تولد دعوت میکنه فاتح رو. فاتح میگه من قول نمیدم ولی سعی میکنم که بیام. دفنه میگه از اون خونه بیا بیرون دیگه. مگه چند سالته؟ مثل پیرمردا زندگی میکنی. میخوام بگم بیا با هم خوش بگذرونیم ولی بگذریم. فاتح خجالت زده میشه و میگه من برم خونه. کلی کار دارم. بعد از رفتن فاتح دفنه نوشیدنی فاتح رو میخوره و میگه اینم بوکس بهش میادا. بیریل داره لایو میگیره که آذرخش میاد دم در خونش رو بهش میگه اومدم یکم با هم صحبت کنیم. راستی گفتی فردا با هم بریم دانشگاه. میخوای از اون برم بریم پیش دکترت. اصلا نمیدونم به درمانت توجه میکنی یا نه. بیریل به هم میریزه و به آذرخش میگه بهم آب بده. آذرخش اجازه میگیره که بره از دستشویی استفاده کنه و میره داخل دستشویی و میگرده و میبینه هیچ وسایل مردونه اونجا وجود نداره. وقتی آذرخش میاد بیرون بیریل بهش میگه با هولکی میرم دکتر. بذار رک بهت بگم تو به خاطر اینکه برنامه‌های من بیشتر از برنامه‌های تو داره دیده میشه ممکنه ناراحت بشی درکت میکنم ولی من از اینکه بهم اتهام دروغ زده بشه ناراحت میشم چشمات داره داد میزنه که به من اعتماد نداری. آذرخش میگه میخوای تو یکم استراحت کن بعد من میام صحبت میکنیم. وقتی میاد خونه جریان رو برای مادرش و سویلای تعریف میکنه و به مادرش میگه تا زمانی که من به بیریل مشکوک هستم لطفاً رعایت کنین و نمیخوام با بیریل وقت بگذرونی. بعدم به عمر زنگ میزنه و جریان رو تعریف میکنه. فاتح وقتی میاد خونه و میبینه وسایل جابجا شده میاد توی اتاقشون و با دعا داد و بیداد میکنه و میگه من متوجه نمیشم چرا وسایل مادر منو عوض میکنه. دعا عصبانی میشه و میگه از یه طرف تو از یه طرف نورسما همش تو این خونه دعوا و جر و بحثه. من نمیتونم به خودم برسم نمیتونم به بچم برسم. ما بریم خونه خودمون زندگی کنیم. فاتح میگه ما نمیتونیم چون که من دیگه نمیتونم برم به بابام بگم من و دعا داریم میریم یه خونه دیگه زندگی کنیم. تو این خونه خواهر و برادرم هم نمیتونم تنها بذارم. دفنه دائم به فاتح پیام میده که فردا میای یا نه هدیه چی بخریم. پس تو هدیه بخر تا مجبور بشی که بیای. فاتح مینویسه که مشخص نیست ببینم چی میشه. عبدالله خان میاد خونه و جریان دیدارش با مصطفی و اینکه وقتی که اون شنیده پدرش ازدواج کرده خندیده رو تعریف میکنه و نورسما به ایشیل میگه داداشم در حالی که میتونست برگرده خونه به خاطر تو نمیتونه. عبدالله خان میگه نورسما داداشت ترخیص هم بشه نمیتونه مثل سابق باشه. بعد از اینکه عبدالله خان و ایشیل میرن توی اتاقشون همه از دست ایشیل عصبانیان و دعا میگه اون که کاری نمیکنه فقط میخواد محیط زندگی خودشو بسازه. نیلای میگه دعا الان وقت وکیل بازی نیست. فاتح عصبانی میشه و میره بالا و نیلای به نورسما میگه آبجی اگر فردا پس فردا هممونو بیرون کنه من با مصطفی که حالش خوب نمیشه چیکار کنم؟ نورسما میگه قرار نیست اون ما رو بیرون کنه. من اینجا هستم که ما اونو بیرون کنیم. لطفاً ویدیو رو لایک و کانال رو سابسکرایب کنید. عمر به آذرخش زنگ میزنه و میگه من راجع به بیریل تحقیق کردم. این زن مدیر هیچ شرکتی نیست.
حتی بیمه هم براش رد نشده. آذرخش چیزی به مادرش نمیگه و فقط بهش میگه من برم یه سر به بریل بزنم و برمیگردم. ایشیل برای اینکه میخوام برن شام بخورن لباس مجلسی پوشیده و جواهراتش هم انداخته. بعدم به عبدالله خان میگه خواهش میکنم به خاطر مصطفی ناراحت نشو. با کمک هم اونو به حالت نرمال برمیگردونیم. حتی اگر نخواد منو ببینم از اتاق بیرون نمیام. وقتی آذرخش میره دم خونه بریل میگه من خیلی خسته هستم و نمیتونم رو پا وایسم. یه وقت دیگه صحبت کنیم. هولکی هم الان خونه نیست. ما از هم جدا شدیم. اونم به خاطر پیامایی که دید منو قضاوت کرد و دعوامون شد. نیلای سر میز شام از دیدن لباس ایشیل تعجب میکنه و ایشیل میگه من هیچ وقت با تیشرت و لگ نمیگردم. شام برام مهمه. دوست دارم که شیک پوش باشم. دعا میگه به نظر منم درسته که زنها به خودشون برسن. اگه زنها به خودشون نرسن مردم کمتر توجه میکنن. فاتحه میگه عزیزم تو کی دیدی توی خونه ما کسی برای صبحونه یا شام با لباس راحتی بیاد؟ نورسما میگه مامانم دوست نداشت، به ما هم همینطوری یاد داده بود. فرازم راجع به خونه خودشون صحبت میکنه و ایشیل به حیات میگه فردا با هم روی یه منو کار میکنیم. همش از توی آشپزخونه کربوهیدرات میاد بیرون. عبدالله خان تغذیه سالم باید داشته باشه. سوتاب داره برای هالوک آواز میخونه و بهش میگه اگر نمیذاری من برم سر کار و توی کاباره کار کنم پس باید برام آلبوم بزنی. نیلای میبینه که بچه تب داره و با مری و ذوالفقار میخوام برم بیمارستان که فاتح میگه منم باهاتون میام. عبدالله خان هم میره به بیمارستان زنگ بزنه که تجهیزات رو آماده کنن. صحبت بچه به میون میاد و ایشیل میگه تو این خونه چقدر بچه هست. فراز الان دیگه نوبت شماست. فراز میگه ببینیم چی میشه. نورسما میگه ما همچین برنامه‌ای رو نداریم. چشمای فراز پر از بغض میشه و میگه من برم بیرون هوا بخورم و به مادرم زنگ بزنم. وقتی که ایشیل و دعا با هم تنها میشن، دعا از ایشیل میپرسه که تو چرا اومدی اینجا؟ از نظر من تو یه جایگاه دیگه‌ای بودی. اون ایشیلی که من شیفتش بودم با اینی که اینجا میبینم یه نفره؟ ایشیل میگه خب تو هم به خاطر عشقی که به فاتح داشتی مگه اینجوری رفتار نکردی؟ شاید اونا درکم نکنن ولی تو بهتر از همه اینو میدونی. بعد از رفتن دعا ایشیل میره توی حیاط و شروع میکنه با فراز به گپ زدن. بهش میگه ببین جفتمونم با زبان و ادبیات این خونه آشنا هستیم ولی میتونیم بهتر با هم حرف بزنیم و همدیگر رو درک کنیم. خشم نورسما نسبت به خودم رو درک میکنم و میخوام برای اینکه این خشم از بین بره هر کاری تونستم بکنم. یه چیزی توی ذهنمه. شما نتونستین عقد رسمی بکنین. میدونم که یه آشنایی هم داشتی. فردا که مصطفی از بیمارستان میاد بیا نورسما رو سورپرایز کنیم و همه کارشم با من. فراز اول تردید داره ولی بعد قبول میکنه. نیلا اینا بچه رو بردن بیمارستان و قرار میشه که بچه شب بستری باشه. نیلای میگه من چرا نمیتونم دیوونه بشم؟ شماها برین. همیشه ذوالفقار کنارم بوده. معلوم نیست که مصطفی شوهرمه یا ذوالفقار. وقتی فراز میره تو اتاق نورسما متوجه میشه که فراز به خاطر اینکه گفته من بچه نمیخوام ناراحت و بهش میگه ببین من نمیخوام اینجوری بچه دار بشم. به خاطر اینکه حال خودم رو بخوام خوب کنم. دوست دارم یه زمانی که حالم خوب بود این کار انجام بشه. صبح وقتی که ذوالفقار و نیلای میان خونه ایشیل سعی میکنه که باهاشون گرم رفتار کنه و به ذوالفقار میگه تو هم یه کمکی بده که سریعتر کارا رو تموم کنیم. به نیلای هم میگه این چیزی که بهت میگم و به نورسما نگو. فراز برنامه ریزی کرده و منم دارم کارا رو انجام میدم. تو هم بیا به ما کمک کن بذار نورسما رو یکم خوشحال کنیم. دستیار آسوده بهش زنگ میزنه و میگه به خاطر برنامه بریل فروشمون اومده پایین و بهمون ضرر خورده. چون که بریل تمام دستمال گردنای ما رو میپوشه و این ور اون ور میره. عبدالله خان به خاطر اینکه ایشیل صبح زود بلند شده و میز چیده ازش تشکر میکنه و از نیلای میپرسه حال نوام چطوره. نیلای میگه خدا رو شکر حالش خوبه ولی هیچ کسی حالش رو نپرسید. از شمدونیای خونه هم بیارزش‌تره. خدا از مری راضی باشه. از دیشب حتی یه لحظه هم تنهام نذاشت. ایشیل میگه مری انگار تو این خونه فقط از آلف مراقبت نمیکنه. به همه رسیدگی میکنه. فاتح میگه سلامت باشه. همینطوره. صحبت اومدن مصطفی میشه و ایشیل میگه من دارم برای امشب یه مراسم فوق‌العاده آماده میکنم.
عزیزم تو هم به عمر و آذرخش بگو برای شام دعوتشون کن. نورسما عصبانی میشه و میگه نگین که میخواین جشن بگیرین. واقعا دلتون رو میشکنم. تغییر دکوراسیون رو کاری نداشتم و چیزی نگفتم ولی این بار منو دیوونه میکنین. عبدالله خان میگه نورسما چه جشنی؟ ایشین میگه من گفتم کل خانواده رو دور هم جمع کنیم و به استقبال مصطفی بریم. آذرخش خیلی ناراحته و به عمر میگه من این زن رو توی خونه و زندگیم راه دادم. مادرمو بهش سپردم. دیشب رفتم حتی نذاش باهاش صحبت کنم. آسوده به آذرخش زنگ میزنه و میگه این همسایه تو بدجوری ما رو به درد سر انداخته. این زن دروغگو و کلاهبرداره. اسمش تو هیچ بیمارستانی نیست، اصلا درمان نمیگیره. خواهش میکنم منو از شر این زن نجات بده. نمیخوام روسریه و دستمال گردنای من با این زن جایی دیده بشه. عمر به آذرخش میگه نمیخوام تنهایی بری پیشش صحبت کنی. منم باهات میام. وقتی که با هم میرن جلوی در خونه بیریل، یکی از همسایه ها بهشون میگه بیریل خانم اسباب کشی کرده و چند تا هم چمدون با خودش برده. گفته میرم بالی. وسایل خونم که انگار مال شما بوده. فراز مدارک عقدشون رو میده به یکی از دوستاش که کارا رو انجام بده. به مادرش هم زنگ میزنه و میگه امشب مصطفی میاد و یه مراسمی داریم تو هم بیا. آسوده میگه چرا منو به مراسمات مسخره اونا دعوت میکنی؟ فراز به سختی آسوده رو راضی میکنه که بیاد و نورسما با خودش میبره که سورپرایزش کنه. عبدالله خان توی شرکت عمر و مته خان رو هم برای شب دعوت میکنه. فراز نورسما رو میبره به ورزشگاه و روی صندلی میشونتش. چشماشو میبنده و وقتی که سوت میزنه بچه ها میان دورش جمع میشن و یکی از بچه ها یه دسته گل به نورسما میده و وقتی که نورسما چشمشو باز میکنه میبینه پشت سر فراز بچه ها یه پرچم گرفتن که روش نوشته شده نورسما با من ازدواج میکنی؟ فراز میگه برای من همه چیز از این محله شروع شد. تو منو تغییر دادی. من تبدیل به یه آدم دیگه ای شدم. الان میخوام تا ابد با تو بمونم و این مرد رو همینجوری نگه دارم و با من ازدواج کن. حلقه ازدواج رو به نورسما میده و نورسما هم با خوشحالی قبول میکنه و میگه بله. نیلای زنگ میزنه به مادرش رو شروع میکنه به گریه کردن و تمام اتفاقاتی که افتاده رو تعریف میکنه. سوتاب هم سعی میکنه که دلداریش بده. عبدالله خان میره دنبال مصطفی و بهش میگه امشب میخوایم دور هم جمع بشیم و زخمای همدیگر رو التیام بدیم. مصطفی میخنده و میگه باشه. کایان میره تو اتاق هالوک و متوجه میشه که هالوک میخواد برای سوتاب آلبوم بزنه و میگه من کمکت میکنم. ایشیل به عبدالله خان زنگ میزنه و میبینه که رد تماس میده. به یوسف زنگ میزنه و میگه از عبدالله خان خبری ندارم. به تو زنگ زدم. یوسف میگه حتما توی بیمارستان هستن، به خاطر همین نتونستن جواب بدن. ایشیل میگه یوسف من از این به بعد بیشتر بهت زنگ میزنم. وقتی که عبدالله از شرکت در اومد بگو تا آماده باشم. یوسف میگه بهتره که با عبدالله خان در تماس باشین. ایشیل خانم من نمیتونم توی این سبک کارا دخالت کنم. ایشیل میگه من وقتی بهت میگم دخالت میکنی. میخوام ساعت ورود و خروج عبدالله رو بهم اطلاع بدی. شوهر من مشکل قلبی داره. خیلی نرماله که نگرانش بشم. تو کاری که من بهت گفتم رو بکن. عمر به آذرخش زنگ میزنه و میگه امشب برای شام داداشم دعوتمون کرده. آذرخش میگه من نمیخوام به اون خونه بیام. نمیتونم مادرمم تنها بذارم. وقتی سمیلای میگه من پیش سلماز خانم میمونم، آذرخشم قبول میکنه که به مهمونی بره. یوسف میاد جریان صحبت‌های ایشیل رو با عمر مطرح میکنه و عمر میگه تو چرا انقدر ترسیدی؟ از این به بعد جواب تلفنش رو نده. یوسف میگه میترسم به خواستش که نرسه باعث به هم خوردن رابطه من با آقا عبدالله بشه. عمر میگه نه جانم اینجوریام نیست. یوسف نترس چیزی نمیشه. ایشیل وقتی میاد میبینه توی آشپزخونه غذاهای مورد علاقه مصطفی رو درست کردن عصبانی میشه و داد بیداد میکنه و میگه مگه من نگفتم که امشب شام چیزی که من میگم پخته بشه. من که نمیتونم سر اون میز آش ترخینه بذارم. میری میاد و میگه خب الان چیزی که نشده درستش میکنیم. غذاهای مورد علاقه مصطفی داره از بیمارستان میاد. ایشیل میگه اگه اینجوریه با اینا بمون اینجا تا امشب پیش عبدالله آبروم نره. میری خندش میگیره و میگه این با من بود؟ ایشیل میاد توی پذیرایی و با نیلای دعوا میکنه و میگه وقتی رفتی خونه خودت از این غذاها سفارش بده بپزن. نیلای میگه ایشیل جون نظم آشپزخونه ما همیشه سر جاشه. اینجا خونه ما هم هست. اعصاب منو خورد نکن.
دعا میگه ایشیل یکم آروم باش. اگر میخوای با این آدم‌ها تو این خونه زندگی کنی اینجوری نمیتونی به آرامش برسی. ایشیل میگه شماها اشتباه متوجه شدین. اولین شامی است که تو این خونه میخوام ترتیب بدم. از صبح سرپا هستم به خاطر آرامش افراد این خونه. چیز دیگه ای نمیخوام که. نیلای میگه ما با پرسنل خونه مثل یه خانواده هستیم. بهشون دستور نمیدیم. گرگم خدا بیامرزم مثل تو بود. با غرورش خودخوری کرد. مراقب باش مرگ تو هم شبیه اون نشه. عبدالله خان مصطفی رو میاره خونه و نیلای میپره سمتش و بغلش میکنه. ایشیل بهش خوش آمد میگه و مصطفی میگه ولی تو خوش نیومدی. عبدالله خان به ایشیل اشاره میکنه که چیزی نگو. مصطفی به نیلای میگه من میرم بالا بخوابم. تو بچه نیاین بالا میخوام استراحت کنم. نیلای ناراحت میشه و میگه حتی پسرشم بغل نکرد. دفنه به فاتح پیام میده که من کادو رو از طرف خودم و تو خریدم و اسم هر دومونم روش نوشتم. به خاطر همینم دیگه بهانه‌ای نداری که نیای. دو به فاتح زنگ میزنه و جریانات خونه رو تعریف میکنه و میگه زودتر بیا خونه. اینجا مثل تیمارستان شده. فاتح عصبانی میشه و با هم بحثشون میشه و گوشی رو روی دعا قطع میکنه. دعا میره جر و بحثش با فاتح رو برای مری تعریف میکنه و میگه کاشکی به خونه خودمون برمیگشتیم. برم با ایشیل صحبت کنم که با عبدالله خان صحبت کنه و حرف بزنه. مری میگه ببین این ایشیل اون ایشیلی که میشناختیم نیستش. عوض شده. تو هم لطفاً سعی کن رابطتو با شوهرت درست کنی. نیلای میره تو اتاق مصطفی و سعی میکنه که باش ارتباط برقرار کنه و از جشن و غذا و اینا صحبت میکنه و مصطفی میگه هنوزم داری در مورد غذا و اینا حرف میزنی؟ یه چیزی ازت خواستم. اینکه نیای پیشم و راحتم بذاری. هیچ کدوم اینا برام مهم نیست. نیلای میگه یعنی پسرمون که مریض شده بودم برات مهم نیست؟ مصطفی میگه خب بچه مریض شده بود بردینش بیمارستان. چه انتظاری داری؟ بهت مدال شجاعت بدیم؟ فراز نورسما رو دور شهر میگردونه که زود با هم به خونه بر نگردن. عمر با یه دسته گل بزرگ میاد به دیدن آذرخش و میگه بیا با هم دیگه بریم. بعد از رفتنشون سلماز خانم میگه دختر منو ببین به خاطر 2 شاخه گل ذوق زده میشه ولی اون ایشیل شده رئیس اون خونه. فراز نورسما رو از در پشتی میاره که توی حیاط تدارکاتو نبینه. نورسما وقتی لباس عروس رو روی تخت میبینه متوجه ماجرا میشه. آذرخش و عمر میان خونه عبدالله خان و آسوده هم با مهدی خان میاد و همونجا متوجه میشه که مراسم عقد نورسما و فراز هست. نیلای میاد توی اتاق مصطفی و به زور راضیش میکنه که بیاد پایین. آذرخش به آسوده میگه من پیش شما خیلی شرمنده شدم. نتونستم بیریلو بشناسم. آسوده میگه خب تو چه تقصیری داری؟ آذرخش جون نکنه من خیلی تحت فشارت گذاشتم. یه کمی فیلم برداری رو به تعویق میندازیم تا این صحبت‌ها و پیش‌بچه‌ها بخوابه. سلماز خانوم با سویلای دارن سریال میبینن و دائم میپرسه که این کیه و اون داره چیکار میکنه و همه چیز یادش رفته. بیریل میاد زنگ در رو میزنه و به سویلای میگه کی خونه است. سویلای نمیخواد در رو باز کنه و بیریل به زور میاد داخل و یه گلدون برمیداره و میکوبه پشت گردن سویلای و بیهوشش میکنه. بعدم میره پیش سلماز خانوم و سلماز خانوم از دیدنش خیلی خوشحال میشه و بیریل بهش میگه برم یه چایی بذارم. به سویلایم گفتم بره خودم پیشت میمونم. بعدم میره سویلای و کشون میبره میذاره توی آشپزخونه. نورسما و فراز به جمع مهمونا میپیوندن و عقد و رسمی میکنه. نورسما دست بزرگترا رو میبوسه و محل ایشیل نمیذاره. از همه مهمونا تشکر میکنه و به خاطر برگشتن مصطفی خوشحالی میکنه و به فراز میگه به خاطر اینکه همچین شبی رو برام برنامه ریزی کردی ازت ممنونم. تو این مدت منو خیلی تحمل کردی. جلوی همه میخوام اینو بهت بگم. از یه دوره خیلی سخت دارم عبور میکنم. خیلی وقتا نمیتونم کاریو از پیش ببرم و باهات بد حرف میزنم و دلتو خیلی شکستم. ازت عذر میخوام. ولی اینو بدون که تو همیشه منو خوشحال کردی. آسوده میگه پسرم تو هم یه چیزی بگو. فراز اشکشو پاک میکنه و میگه منم تشکر میکنم. همه اینا برای تو خیلی کمه. تو مفهوم زندگی من شدی. از ایشیل هم تشکر میکنم. برای این مراسم خیلی زحمت کشید. ایشیل میگه نه عزیزم من فقط یه کوچولو کمک کردم همین. نورسما عصبانی میشه و دست گلو پرت میکنه به سینه فراز و میره. آسوده میگه پسرم خیلی بهت تبریک میگم. ولی من میرم. دیگه تحمل این مسخره بازی‌ها رو ندارم.
نیلای میگه فراز تو اسکل شدی، همه چیزو به باد دادی. ایشیل به عبدالله خان میگه عزیزم من خیلی معذرت میخوام. اصلا دلم نمیخواست اینطوری بشه. عبدالله خان میگه عزیزم نیازی به عذرخواهی کردن تو نیست. کار خوبی کردی. مصطفی شروع میکنه به قاه خندیدن و عبدالله خان بلند میشه میره بغلش میکنه و آرومش میکنه. دو و مری اومدن تو اتاق نورسما و مری بهش میگه نورسما فراز خواست تو رو سورپرایز کنه. اگر نیت بدی داشت اینجوری نمیامد یه راست همه چیزو بگه. دعا میگه ایشیلم کلی روز به خاطر تو تلاش کرد. به نظر منم نیت بدی نداشته. فراز میاد توی اتاق و دعا و مری میرن و فراز میگه دختر تو جلوی همه منو زدی و از روم رد شدی. نورسما میگه تو چطوری میتونی با اون زن همکاری کنی؟ فراز میگه یه جوری میگه همکاری کردی انگار قتل کردیم. به علاوه تو دیگه برای من حواس نذاشتی. اینم ایده اون بود. فکر نمی کنم که نیت بدی داشته باشه. نورسما میگه ایده اون بود؟ اگه یک بار دیگه با اون زن ارتباطی داشته باشی همونطوری که بهت بله گفتم طلاق میگیرم. فاتح داره پیامای دفنه رو جواب میده و به دعا میگه ببخشید یکی از دوستای باشگاهه. تولدشم نرفتم زشت شد. دلم نمیخواد برم تو هم آرایش تو پاک کردی. دعا میگه نه عزیزم تو برو. متوجه هستم که خیلی خسته و بی‌حوصله‌ام شدی. قول میدم که چیزی نگم و گیر ندم بعدش. آذرخش و عمر وقتی میرسن خونه میبینن در بازه و سویلای توی آشپزخونه افتاده و سلماز خانم هم سر جاش نیست. آذرخش به عمر میگه این کار بیریله به آمبولانس زنگ بزن. بیریل سلماز خانم آورده لب دریا و بهش میگه بیا با هم دیگه بریم به دریا نزدیک بشیم. سلماز خانم میگه سردمه میخوام برگردم. بیریل نمیذاره و دست سلماز خانمو میکشه و هلش میده به سمت دریا. فاتح به مهمونی میره و دفنه خیلی مسته و به استقبالش میاد و با دوستاش آشناش میکنه. بعدم میگه من برم دستشویی یه آبی به صورتم بزنم. فاتح وقتی که میبینه دفنه تعادل نداره کمکش میکنه تا دستشویی بره. دوستای دفنه هم شروع میکنن به خندیدن. دفنه وقتی یکم حالش جا میاد شروع میکنه به گپ زدن با فاتح و میگه بیا اینجا یکم با هم برقصیم. در دستشویی زده میشه و فاتح میخواد باز کنه که دفنه دستشو میکشه و دو دستی صورت فاتح رو میگیره و میگه به نظرم ما هر دومون اینو میخوایم. دوستان عزیزم اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک و برای دوستانتون بفرستین و نظراتتون رو هم کامنت کنین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.